روز خاکسپاری ناریلی مصادف شده بود با شروع سال جدید. خانواده و عزیزان ناریلی به جای اینکه کریسمس رو جشن بگیرن، همه خیلی ناراحت و غمگین توی قبرستون کنار قبر ناریلی وایساده بودن و داشتن با عزیزشون خداحافظی میکردن. هیچ کس کلامی صحبت نمیکرد و همه توی سکوت فقط داشتن آروم آروم به حال ناریلی و خانواده‌اش اشک میریختن. تا اینکه یه نفر وارد قبرستون شد و مستقیم اومد جایی که داشتن ناریلی رو دفنش میکردن. خانواده ناریلی یه لحظه سکوتشون رو شکستن. اون شخص رو احاطش کردن و ازش سوال کردن که چه بلایی سر دختر ما آوردی. خیلی از اقوام ناریلی حتی گوشیاشون رو در آورده بودن و داشتن ازش فیلم میگرفتن و بازخواستش میکردن و بهش میگفتن که بگو چه بلایی سر ناریلی آوردی. انقدر اون شخص رو تحت فشار قرار دادن و انقدر ترسوندنش که بالاخره تصمیم گرفت که سکوتش رو بشکنه و همه حقیقت رو واسه خانواده ناریلی تعریف بکنه. ناریلی کاچاروکو تو سال 2005 توی شهر لگونای ونزوئلا به دنیا آمد. از این شهرهایی که پر از جزیره و پر از بندرگاهه. توی محله سانتلمو بزرگ شد و خانواده‌اش شامل خواهر بزرگترش بودن و مادرش اندری و پدرش خوزی. مادر پدر ناریلی کاتولیک‌های خیلی سرسخت و معتقدی بودن. از بچگی هم به دختراشون آموزه‌های دینی خودشون رو یاد داده بودن و روی مذهبشون خیلی حساس بودن. ناریلی هم با وجود اینکه به پدر مادرش احترام میذاشت و همیشه باهاشون مراسمات رو به جا می آورد، اما از طرفی خب به اقتضای سنش دختر خیلی شیطونی بود و دوست داشت در کنار این چیزایی که خانواده‌اش ازش میخوان یه سری شیطنت‌ها رو هم انجام بده. مثلا عاشق ورزش بود. عاشق این بود که با دوستاش این ور اون ور بره. از اونایی بود که یه سر گوشیشو در می آورد و از خودش سلفی میگرفت و همیشه هم بلا استثنا یه فیلتر اسنپ چت از این فیلترهای گربه و موش و از اینجور چیزا روی صورتش مینداخت. خلاصه اینا رو گفتم که بفهمید حالا هوای اون روزای ناریلی چجوری بوده توی سال 2019. یه دختر 15 ساله مثل بقیه دخترها. تو سال 2019 ناریلی توی یه مهمونی با یه پسری آشنا میشه. از این آشناییایی که تا هم دیگر میبینن از هم خوششون میاد. یه چند باری با هم دیگه میرن بیرون و اینور اونور، اما اصلا موضوع خیلی مهمی واسه ناریلی نبود. فقط در حد این بود که از اون پسر خوشش اومده بود. حتی انقدر واسش بی اهمیت بود که به خانواده‌اش هم چیزی درباره این پسر نگفته بود. یه چند وقت از آشناییش با اون پسر میگذشت و کم کم دیگه ارتباطشون کمرنگ شد و خیلی با هم دیگه در تماس نبودن. که ناریلی خیلی اتفاقی با یه دختر 20 ساله دوست میشه. خب ناریلی 15 سالش بود، اون دختر 20 سالش بود. یکم خب تفاوت سنیشون زیاد بود و عجیب غریب. یعنی مثلا تو اگه 30 سالت باشه یه دوست 35 ساله پیدا کنی خیلی عجیب نیست، ولی حساسیت‌های پدر مادرها واسه بچه‌های 15 16 سالشون اینجوریه که خب دوست ندارن با کسی که خیلی از خودش بزرگتره رفت و آمد بکنه. اون دختر اسمش استفانی بود و دقیقاً توی همون خیابونی که ناریلی و خانواده‌اش زندگی می‌کردن یه خونه واسه یه ماه اجاره کرده بود، به خاطر اینکه قرار بود بره یه جای دیگه زندگی کنه و می‌خواست موقت اونجا باشه، نمی‌خواست خیلی اونجا بمونه. یه چند بار اینور اونور همدیگه رو دیدن توی سوپرمارکت، توی خیابون، دم در خونه‌هاشون. کم کم با هم صحبت شدن و این هم صحبت شدن همانا و صمیمی شدن این دوتا همانا. به جز تفاوت سنیشون، شرایط زندگیشون هم خیلی با هم فرق میکرد. ناریلی یه دختر 15 ساله‌ای بود که داشت با پدر و مادر زندگی میکرد، ولی استفانی 20 سالش بود و مستقل بود و تنها زندگی میکرد. از اون مستقلایی که خب هر ساعتی دلش بخواد از خونه بیرون میره، هر جایی بخواد میره، هر کسی رو بخواد خونش میاره. خب واسه یه دختری که یه محدودیت‌هایی از جانب پدر و مادر داره، سبک زندگی یه دختر 20-25 ساله میتونه خیلی جذاب باشه. برای همینم ناریلی تقریبا میشه گفت بیشتر دوستای همسن سالشو گذاشته بود کنار و دو دستی چسبیده بود به استفانی، چون که کنار استفانی خیلی بهش خوش میگذشت. البته استفانی از اینایی نبود که ناریلی رو برداره و خودش ببره یه جای عجیب غریب یا ببره مواد دستش بده. برعکس، اتفاقا مثل یه خواهر بزرگتر بود واسش. از اونایی بود که اگه ناریلی اشتباهی هم میخواست بکنه، استفانی بهش گوشزد میکرد و همیشه مثل یه خواهر بزرگتر حواسش بهش بود. اوایل مامان بابای ناریلی مخالف این رابطه بودن که خب حقم داشتن به دلایلی که قبل‌تر گفتم، ولی یه چند باری که استفانی رو دیدن انقدر ازش خوششون اومد که اصلا شیفتش شدن. از اون موقع به بعد بود که اصلا دیگه هیچ
محدودیتی واسه رابطهشون نذاشتن و کلا خودشون هم با استفانی خیلی حال میکردن. در حدی شده بود که استفانی خیلی شبا از خونه خودش میومد خونه اینا، شبا هم میموند. اصلا شده بود مثل دختر سومشون. خیلی دوستش داشتن، خیلی بهش اعتماد داشتن. اون اوایل اینجوری فکر میکردن که یه دختر 20 ساله مستقل و آزاد آخه چه صنمی با دختر 14 15 ساله چشو گوش بسته اینا داره. ولی رفته رفته یه سری چیزا از استفانی دیدن. مثلا به چشم میدیدن که یه وقتای دخترشون یه کار بدی انجام میده و استفانی خیلی راحت جلوی مامان باباش دعواش میکرد که این کارو نباید انجام بدی. از اون موقع به بعد کم کم بهش اعتماد کردن و خیالشون راحت بود که یه نفر هست که حواسش به ناریلی هست و هر جا بره مواظب بشه. چون خودمونیم یه وقتایی یه حرفایی هست که ما با پدر مادر راحت نیستیم دربارشون صحبت بکنیم، به یه دوست میتونیم خیلی راحت تر بگیم. ناریلی هم همینطوری بود. خیلی از رازاشو به جای اینکه حتی بره به خواهرش بگه میرفت به استفانی میگفت. همونطور که گفتم استفانی فقط واسه یه ماه خونه رو اجاره کرده بود. دیگه 1 ماهش داشت تموم میشد و باید جمع میکرد و میرفت یه خونه جدید واسه خودش پیدا میکرد. ناریلی خیلی از این بابت ناراحت بود. خیلی به استفانی عادت کرده بود. خب از استفانی چون کوچیک‌تر بود یه مقداری هم حساس‌تر بود دیگه. استفانی داشت خیلی معقول و منطقی رفتار میکرد. ولی خب وقتی که دید ناریلی خیلی ناراحته بهش گفتش که ببین اصلا نگران نباش، من اینجوری نیست که بخوام رفاقتمون رو تموم کنم. شاید محلمون عوض بشه، شاید دیگه خونه هامون نزدیک نباشه، ولی خیالت راحت، رابطه ما قرار نیست از هم دیگه بپاشه. و واقعا هم همین شد. یه جوری شده بود که استفانی با اینکه خونش رو عوض کرده بود رفته بود یه جای دیگه، ولی الان بیشتر از قبل حتی میومد خونشون و دیگه بهونه هم داشت دیگه، چون خونش دور بود شب میمون دیگه. یعنی به قولی هر دقیقه داشت اونجا تلپ میشد دیگه. این رابطه انقدر به مرور صمیمی شد و صمیمی شد و صمیمی شد که از یه جایی به بعد استفانی مامان بابای ناریلی رو مامان و بابا صدا میکرد. داشتن با هم زندگی میکردن دیگه، 24 پیش هم بودن دیگه، فیلترهای اسنپ چت و دوتایی استفاده میکردن و خلاصه دیگه سرتون رو در نیارم دیگه متوجه شدید که رابطه این دوتا دقیقاً چه جوری بود. دسامبر 2019 ناریلی و استفانی رفتن از مامان بابای ناریلی اجازه بگیرن که یه چند ساعتی رو دوتایی برن کنار ساحل بشینن و با هم دیگه خوش بگذرونن. اندری حوزه بدون اینکه ثانیه‌ای فکر بکنن اوکی دادن بهشون. خیالشون راحت بود که استفانی هست و مراقب ناریلیه. ناریلی و استفانی رفتن کنار ساحل نشستن. خب این اولین باری نبود که میرفتن، اما اون روز قرار بود که یه تایم خیلی زیادی رو اونجا بگذرونن، در حدی که با خودشون غذا برداشته بودن برده بودن. یه سری کارهای معمولی که همه انجام میدن و اونا هم انجام دادن. یکم توپ بازی کردن، یکم کنار ساحل قدم زدن، شوخی کردن، یه سری عکس گرفتن و در آخر نشستن و یک کوچولو با همدیگه تمرین جادوگری کردن. همونطور که قبلتر گفتم ناریلی خانواده‌اش پیرو مذهب کاتولیک بودن. خیلی هم روی دینشون حساس بودن و تعصبشون میکشیدن. ولی خب خبر نداشتن که استفانی نه تنها کاتولیک نیست، بلکه پیرو یه دینیه که واسه کاتولیک‌ها تقریبا یه جور کابوس به حساب میاد. استفانی پیرو مذهب سانتریا بود. سانتریا ترکیبی از کاتولیک، عبادت ارواح مردگان و باورهای مذهبی بجامونده از بردگان سیاه‌پوست، مخصوصاً نیجریه. پیروان سانتریا اینجوری بودن که ارواح مرده خودشون، اجداد مرده خودشون رو عبادت میکردن. یعنی مثلا یه نفر اگه به شیطان سجده میکنه، یه نفر به خدا سجده میکنه، اینا به ارواح مرده خودشون سجده میکردن. یه اعتقاد خیلی عجیبی هم که دارن اینه که اونا دارن توی دنیای ارواح زندگی میکنن. یعنی کسی که پیرو سانتریاه احساس نمیکنه که داره توی این دنیای مادی زندگی میکنه، احساس میکنه که اونم توی دنیای ارواحه و ارواح به کمکش احتیاج دارن و همیشه دارن ازش کمک میخوان. مثل خیلی از مذاهب دیگه هم کسایی که پیرو سانتریان گاهی وقتا توی مناسک‌های مذهبیشون حیوان قربونی میکنن. البته ریشه اصلی سانتریا برمیگرده به کوبا. از کوبا شکل گرفته و سنتاشون رو هم از مردم یوریبای غرب آفریقا دارن. برده‌های آفریقایی مجبور بودن حتی توی مذهب هم پیرو اربابشون باشن. یعنی اگه اربابشون کاتولیک بود اونا هم باید کاتولیک می شدن. اگه اربابشون مسیحی بود اونا مجبور بودن که مسیحی بشن. پس مردم یوریبا هم اومدن سنت‌های دیرینه خودشون رو به اضافه این مذهب کاتولیک اجباری با هم ادغام کردن و در نتیجه سانتریا رو به وجود آوردن و رواجش هم بیشتر توی جنوب آمریکاست. استفانی گاهی وقتا توی صحبتاش وقتی که داشت درباره دینش با ناریلی صحبت میکرد خودشو بروها خطاب میکرد. بروها به معنی جادوگره. توی آمریکای جنوبی به پیروان سانتریا هم
بروها میگن. خیلی ها افتخار میکنن از اینکه کسی بهشون بگه بروها، خیلی ها هم نه، خیلی حال نمیکنن و میگن این لفظ دیگه خیلی قدیمی شده و خیلی واسه دنیای جدید کاربردی نداره. البته یه چیز خیلی جالبی که هست اینجوریه که مثلا یه عالم بروها از مذاهب مختلف با سنت‌های مختلف میتونن توی یه اتاق باشن و همه در کنار همدیگه عبادت بکنن، ولی مثلا سنت‌ها و عقایدشون با همدیگه فرق بکنه. مثلا خیلی هاشون اعتقاد دارن که به خدای مذکر نباید سجده کرد، باید بگردیم خدایی رو برای خودمون پیدا کنیم و بهش سجده بکنیم که در واقع مؤنث و مذکر نیست. موقعی که استفانی واسه اولین بار درباره سانتریا با ناریلی صحبت کرد، ناریلی ازش پرسید که خب شماها بیشتر با چه اهدافی دعا میکنید؟ با چه اهدافی این مراسماتون رو اجرا میکنید؟ استفانی هم واسهش توضیح داد که بیشتر برای آرامش درونی خودمونه. ما وقتی که دعا میکنیم و وقتی که مناسک مذهبی خودمون رو انجام میدیم، یه جور آرامشی به وجود میاد توی درون ما که انگار ما از هیچ چی دیگه نمیتونیم توی این دنیا بترسیم. و خیلی‌ها هم واسه کسب قدرت این کارو میکنن. سانتریا میتونه چنان قدرتی بهت بده که هیچ کس دیگه نمیتونه جلودارت باشه. ناریلی مشتاقانه به حرفای استفانی درباره سانتریا گوش میداد و تمایل داشت که یاد بگیره، تمایل داشت که بفهمه سانتریا درباره چیه و اونم مثل استفانی مراسماتو اجرا بکنه و تمریناشون رو انجام بده. ولی ناریلی اصلا روحش هم خبر نداشت که این کنجکاوی که داره میکنه قراره خیلی به ضررش تموم بشه و بدترین و ترسناکترین اتفاقای دنیا قراره به زودی واسش بیفته. از اون طرف هم حوزه و آندری داشتن به این فکر میکردن که الان دخترمون کنار بهترین دوستش که چقدرم هواشو داره یه چند ساعتی رو کنار ساحل خوش میگذرونه. اصلا روحشون هم خبر نداشت که چه اتفاقهایی داره اونجا میفته و استفانی چه چیزای ممنوعی رو داره به دخترشون یاد میده. البته خیلی قبلتر استفانی درباره مقدمات سانتریا با ناریلی صحبت کرده بود، یعنی یه سری چیزای ابتدایی رو بهش گفته بود و بهش یاد داده بود. الان موقع عملی کردن اون چیزا بود. کنار ساحل یه جور مراسم انجام دادن و از ارواح خواستن که همیشه بهشون کمک کنه و از شر نیروهای شیطانی حفاظتشون بکنه. همون لحظه هم استفانی دست کرد توی کیفش و یه دستبند واسه ناریلی از توی کیفش در آورد. بهش گفت که این دستبند دوستیه، من خودم اینو واسه درست کردم. بعدم مچ دست ناریلی رو گرفت و دستبندو دور دستش بست. بعدم بهش گفت که ببین تا زمانی که این دستبند دور مچت باشه هیچ نیروی شیطانی نمیتونه توی وجودت نفوذ بکنه و همیشه از شر همه شیاطین در امان میمونی. غروب شد و دخترها برگشتن خونه ناریلی. خب آخر هفته بود و استفانی بلا استثنا همیشه آخر هفته ها شب و میموند خونهشون. موقعی که دخترها رفتن داخل اصلا ظاهرشون عجیب غریب نبود، همه چیز خیلی عادی بود. ولی حوزه یهو نگاهش افتاد به دخترها و دید که دستاشونو یه حالت انگار هست که پلیس دستبند میزنه بعد دستتو اینطوری پایین میگیری، مثلا دستبند زده این حالتی. الان عکس میذارم روی صفحه ببینید. موقعی که وارد شدن دوتا دخترها دستاشونو این حالتی گرفته بودن که یه کوچولو توی ذهن حوزه موند، اما اینجور نبود که بخواد خیلی روش زوم بکنه و فکر کنه که خب چه حرکت عجیبی این دوتا انجام دادن. دیگه به هر حال دخترای نوجوان بودن دیگه، هر خلوچل بازی ازشون برمی اومد دیگه. یه چیزی که خیلی عجیب بود این بود که اون آخر هفته، میشه گفت اولین آخر هفته‌ای بود که استفانی تصمیم گرفت که شب اونجا نمونه. یه عذرخواهی کرد و گفتش که خیلی کار داره و بعدم رفت خونش. این اتفاق هم دومین مورد عجیبی بود که حوزه بهش دقت کرد. خب میگم همیشه این 24 اونجا بود و آخر هفته ها هم خب اصلا روتین زندگیشون بود که اون شب اونجا بمونه. حوزه خیلی تعجب کرد از اینکه یهو استفانی به بهونه که کار داره از اونجا بلند شد و رفت. دیگه کم کم شب شد و میخواستن برن مسواک بزنن که بخوابن. ناریلی رفت مسواکش رو زد، اومد بیرون. موقعی که داشت میرفت سمت اتاقش یهو مامانش یه نگاهی بهش انداخت و دستبندی که استفانی واسش درست کرده بود و توی دستش دید. اندری اولش یکم شک داشت، رفت جلوتر و دست ناریلی رو گرفت و زل زد به دستبند و دید که نه، چیزی که فکر میکرده درسته. این دستبند از این دستبندهای طلسم بود، برعکس اینکه ناریلی فکر میکرد یه جور دستبند دوستیه و استفانی از روی دلسوزی واسه حفاظت کردنش در مقابل نیروی شیطانی واسش درست کرده. اون دستبند از این دستبندهای خیلی خطرناک بود که مادر ناریلی هم به خاطر اینکه خودش یه آدم مذهبی بود
اینجور چیزا رو خیلی خوب میشناخت. انقدر اون لحظه گر گرفت و عصبانی شد که داد زد سر دخترش و بهش گفت اینو از کجا آوردی؟ ناریلی گفتش که چی شده؟ چرا داد میزنی؟ مادرش گفت سریع به من بگو اینو از کجا آوردی؟ ناریلی گفت اینو استفانی بهم داده. نگران نباش، این یه جور دستبند دوستیه. ولی اندری انقدر عصبانی بود که دستبند رو از توی دست دخترش کشید و پارش کرد و انداختش توی سطل آشغال. ناریلی اعتراض کرد، گفت واسه چی این کارو کردی؟ اون استفانی بهم داده بود. ولی اندری با عصبانیت بهش گفت که دیگه حق نداری از اون دختر نه دستبند نه هیچ چیز دیگه ای رو بگیری. اندری انقدر از دیدن این روی تاریک استفانی عصبانی شد که منتظر بود استفانی دوباره پاشو اونجا بذاره تا حالیش بکنه که همچین چیزایی رو نباید به دخترش بده. اصلا نمیتونست باور کنه کسی که این همه مدت بهش اعتماد کرده بود، دخترش رو بهش سپرده بود، توی خونه زندگیش راش میداد، بخواد همچین چیز ترسناکی رو دست دخترش بکنه. اون شب اندری ذهنش خیلی درگیر شد تا صبح نتونست بخوابه. درباره اون دستبند با حوزه هم صحبت کرد. اندری و حوزه خیلی ترسیده بودن. ولی خب اندری از یه جهت خیالش راحت بود، اینکه خب دستبند رو پاره کرده و انداختتش توی سطل آشغال و اثرش رو از بین برده. اما خبر نداشتن که همچین چیزی نیست و قراره خیلی زود زندگی دخترشون با خاک یکسان بشه. اون شب ناریلی رفت توی اتاقش که بخوابه، ولی تا صبح اصلا نتونست چشش رو روی هم بذاره. یه جور حال خیلی بدی داشت، یه جور حس آشفتگی، حس گر گرفتگی، احساس سنگینی میکرد. مثل وقتایی هست که خودمون به اصطلاح میگیم انگار بختک یه نفر رو گرفته، انگار بختک روی یه نفر افتاده. همش احساس میکرد که توی خواب داره خفه میشه، احساس میکرد که یه نفر تمام وجودش رو گرفته، تمام بدنش رو گرفته و داره فشار میده. 24 دسامبر یعنی روز اول کریسمس رسید و ناریلی با یه حال خیلی بدی از خواب بیدار شد. تمام بدنش درد میکرد و حال روحی و جسمیش اصلا خوب نبود. سرش گیج میرفت. موقعی که میخواست از جاش بلند شه، از روی تخت بیاد پایین، احساس کرد که الانه که تعادلش رو از دست بده. اصلا نمیتونست چیزی بخوره، حتی آبم میخورد بلافاصله بالا می آورد. انقدر حالش بد شد که رفت دراز کشید و تصمیم گرفت که یه چند روزی به خودش استراحت بده، هیچ جان نره، استراحت بکنه تا بلکه یکم حالش بهتر بشه. ولی خب روز به روز حالش داشت بدتر و بدتر میشد. چند روز بعد روز جشن کریسمس شد و ناریلی حسابی توی این چند روز وزن کم کرده بود. اصلا از تو تختش نمیتونست بیاد بیرون، حتی نمیتونست روی تختش بشینه. به هر شکلی که بود تمام زورش رو زد و از جاش بلند شد. اومد از توی اتاق بره بیرون که تعادلش از دست داد و افتاد روی زمین و از هوش رفت. والدینش خیلی سریع بغلش کردن و بردنش رسوندنش بیمارستان. اما بیمارستان خیلی شلوغ بود. خیلی از پرسنل رفته بودن مرخصی واسه کریسمس. همه اونایی هم که بودن خیلی درگیر بودن، به خاطر اینکه خب توی ونزوئلا انقدری امکانات درمانی و بهداشتی زیاد نیست که 1000 تا بیمارستان توی یه شهر وجود داشته باشه. ناریلی و مامان باباش چندین ساعت توی بیمارستان منتظر موندن تا بلکه یه نفر بیاد بهشون رسیدگی کنه. ولی خب طبق صحبت‌های کارکنای بیمارستان، اونا اولویت‌های خیلی مهمتری داشتن، وضعیت‌های خیلی اورژانسی تری داشتن. یکی پاش شکسته بود، یکی دستش شکسته بود، یکی بدنش سوخته بود، یکی داشت زایمان میکرد. وضعیت ناریلی چون که مشخص نبود چشه، اونقدری برای بقیه مهم نبود و همه فکر میکردن که خب احتمالاً یا دلپیچه گرفته یا سرما خورده. چند ساعت توی بیمارستان نشستن و وقتی که دیدن خب هیچ خبری نشده و هیچ پزشکی نیومد بهشون کمک کنه، ناامید شدن و دست و دراستر برگشتن خونه. اما حینی که داشتن میرفتن خونه، ناریلی یهو احساس کرد که حالش بهتر شده. احساس کرد که اون حالت ضعفی که داشت که هر لحظه ممکن بود حالش بشه بیفته روی زمین، احساس کرد که دیگه اون حالت رو نداره. ناریلی ظاهرا حالش دیگه خوب شده بود. رسیدن خونه و کارهای عادیشو انجام داد و شب خوابید و روز بعد از خواب که بیدار شد دیگه اون حالت ضعف رو نداشت. اینجوری نبود که نتونه بلند شه و یه جورایی بترسن از این که نکنه هر لحظه بیفته روی زمین، ولی از نظر رفتاری انگار شده بود یکی دیگه. ناریلی کلا دختر مؤدبی بود، از اینایی نبود که با پدر مادرش بخواد بد صحبت بکنه، ولی یهو دیدن که چقدر عصبی شده، چقدر پرخاشگر شده. تا یه چیزی بهش میگفتی بهش برمیخورده و میخواست بهت حمله کنه. در حدی که یه جا انقدر شروع کرد به جیغ و داد سر یه موضوع الکی که مامانش رفت جلو که متوقفش بکنه، بهش بگه که بس کن، چرا داری انقدر جیغ و داد میکنی. گرفت مامانش رو زد، تمام بدن مامانش رو زد، کبود کرد. چیزی که برای همه خیلی عجیب بود این بود که ناریلی توی این چند روز چون که هرچی میخورد بالا میآورد اصلا نتونسته بود درست غذا بخوره، حتی آب هم نمیتونست بخوره، ولی به طرز خیلی عجیبی زورش زیاد شده بود. انقدر زورش زیاد شده بود که انگار اصلا یه
یه جور نیروی ابر انسانی توی وجودش بود. مورد عجیب بعدی که اتفاق افتاد این بود که زور ناریلی که زیاد شد کلا دیگه از اون لحظه صحبت کردن رو هم متوقف کرد. یعنی هرچی صداش میکردن، هرچی باهاش حرف میزدن، انگار لال شده بود، انگار زبونشو بریده بودن. هیچی نمیگفت، یک کلمه هم حرف نمیزد. ناریلی هم ظاهری تغییر کرده بود، هم خلقی و رفتاری. بالاخره بعد 2 روز با پیگیری‌های حوزه 2 تا دکتر قبول کردن که بیان توی خونه و ناریلی رو از نزدیک معاینش بکنن. اون 2 تا دکتر خب ناریلی رو به هر شکلی که بود با وجود اینکه داشت وحشی بازی در می آورد معاینش کردن و کلی آزمایش ازش گرفتن. آزمایش خون، آزمایش ادرار، آزمایش مدفوع. تمام نمونه ها رو هم بردن که آزمایش کنن تا ببینن این دختر چشه، ببینن از نظر پزشکی چه بلایی سرش اومده. چیزی که خیلی عجیب بود این بود که با وجود اینکه این همه آزمایش ازش گرفتن و فکر می‌کردن که احتمالاً یه مشکلی توی بدنش هست که به این حال روز افتاده، ولی جواب همه آزمایش‌ها نرمال بود و حداقل از نظر پزشکی ناریلی هیچ مشکلی نداشت. ولی چیزی که معلوم بود این بود که از درون بدنش خالی از انرژیه. یه جا مینشست و فقط بدنش میلرزید، فقط پاهاشو تکون میداد، صورتش کج و کوله میشد، لباش تکون میخورد. معلوم بود یه بلایی سرش اومده، ولی هیچ کس نمیدونست چه بلایی. تشخیص دادن بیماری ناریلی از دست پزشکا بر نمی اومد. گفتن که دخترتون دچار سوء تغذیه خیلی شدیدی شده، نه اینکه بگن به خاطر سوء تغذیه‌شه که این اتفاق واسش افتاده. برعکس گفتن به خاطر این اتفاقی که سوء تغذیه گرفته و سعی کنید تا جایی که میتونید حداقل مایعات بهش بدید، مایعات پرکالری، مثل آب میوه‌های طبیعی، مثل شیر پرچرب، مثل شیر کاکائو. تا جایی که میتونید حداقل اینکه غذا نمیخوره رو با مایعات واسش جبران کنید. ولی ناریلی حتی آبم نمیتونست بخوره. هر چیزی که بهش میدادن یه ذره ازش میخورد و فوراً همشو بالا می آورد. بالاخره ناامیدی والدینش به جایی رسید که حوزه یه ویدیو از حالتهای دخترش گرفت و توی اینترنت پخش کرد. ویدیو رو به پدر خودش هم یعنی پدر بزرگ ناریلی هم نشون داد. پدر بزرگ هم یه کشیش رو بهشون معرفی کرد، کشیش خانوادگی که خب خیلی هم بهش اعتماد داشتن. به محض اینکه اون کشیش ویدیو رو دید بهشون گفتش که اصلا نگران نباشید، من میتونم بهتون کمک کنم تا حال دخترتون رو خوب بکنید. دختر شما درگیر یه جور طلسم خیلی ترسناک شده و شما باید سریعاً ببریدش به یکی از این مراکز معنوی که اونجا بتونن با کمک انجام دادن یه سری مراسم این طلسم رو از بدن دخترتون خارج کنن. تا 10 روز آینده کلی مراسم تطهیر روی ناریلی پیاده کردن. توی فیلم‌ها دیدید وقتی که میخوان جنگیری انجام بدن، آب مقدس روی سر اون کسی که ظاهراً جن توی وجودش رفته میریزن و خلاصه کلی از این کارا کردن و یکی از مراسم‌های خیلی معروفشون حمام کردن‌های شبانگاهی توی رودخونه بود. اونا اعتقاد داشتن که رودخونه به نیروهای درمانی وصله. اگر که توی اون رودخونه شنا بکنی، توش آبتنی بکنی، رودخونه میتونه بهت کمک بکنه و تمام ارواح خبیثه و تمام نفرینا و طلسما رو از وجودت خارج کنه. هر نیمه شب ناریلی رو میبردنش توی رودخونه، میخوابوندنش و آب روی سر و صورتش میریختن و ناریلی توی رودخونه حموم میکرد به امید اینکه بالاخره بدنش تطهیر بشه و حالش خوب بشه. اما با وجود تلاش‌های شبانگاهی شفادهنده ها که 10 روز تمام هر نیمه شب ناریلی رو میبردن توی آب و حمامش میدادن، بالاخره بعد از 10 روز ناریلی دیگه بدنش نتونست مقاومت بکنه و توی بغل مادرش توی خونه خودشون در حالی که کل اعضای خانواده‌اش دورش گرفته بودن از دنیا رفت. الان که ناریلی فوت کرده بود، واسه اینکه بتونن گواهی فوتش رو صادر بکنن احتیاج به یه علت فوت داشتن. بعد از اینکه کالبد شکافی روی جسدش انجام شد، علت فوتش رو ایست قلبی بر اثر ذات‌الریه و سوء تغذیه شدید اعلام کردن. همون روزی که ناریلی از دنیا رفت، دقیقاً همون روز یهو در خونه رو زدن. اندری رفت در خونه رو باز کرد و در کمال تعجب دید استفانی پشت دره. خیلی جالبه که توی تمام این مدت که ناریلی حالش بد شده بود، استفانی یه بار هم بهش سر نزده بود. استفانی
همون دوست خیلی خیلی صمیمی بود که همیشه مثل پروانه دور ناریلی میچرخید. استفانی دقیقاً از همون موقعی که این دوتا با هم دیگه رفتن ساحل و اون دستبند رو انداخت دور دست ناریلی کلاً دیگه محو شده بود. استفانی به اندری گفتش که خبر فوت ناریلی به گوشم رسیده و من الان اومدم بهتون تسلیت بگم، که خب این حرفش خیلی عجیب بود. موقعی که ناریلی توی بغل مادرش از دنیا رفت هیچ کس به جز اعضای نزدیک خانواده از این موضوع اطلاع نداشتن و اونا هم هیچ کدوم به استفانی خبر نداده بودن، چون اصلا ارتباطی با استفانی نداشتن. ولی خب استفانی با قیافه خیلی خیلی ناراحت به اندری گفتش که خبر یه جوری به گوشم رسیده و من سریعا اومدم که بهتون تسلیت بگم و بهتون بگم که خب من کنارتونم. اندری میگم با وجود اینکه شک کرده بود و یه احساس خیلی بدی نسبت به استفانی داشت، ولی خب به خاطر اینکه خب دغدغه‌های مهمتری توی ذهنش داشت و میبایست با خانواده‌اش جزئیات مراسم ناریلی رو با هم دیگه بررسی می‌کردن، برای همینم فقط استفانی رو بوسید و ازش تشکر کرد و تاریخ و ساعت روز خاکسپاری رو بهش اعلام کرد. و از اون روز به بعد با ورود دوباره استفانی به زندگیشون همه چی عجیب و عجیب‌تر شد. استفانی تو فیسبوکش رگباری پست میذاشت. نه پستای عادی، بلکه از چند روز قبل از فوت ناریلی تو اوج مریضی و تو اوج اون حالت ضعف شدید جسمانیش استفانی شروع کرده بود به گذاشتن پستای عجیب که توی یکی از پستاش نوشته بود به زندگی قهقهه زده و با مردگان قدم میزنم. مردگان هیچ وقت به من دروغ نمیگن و ناامیدمم نمیکنن. از بعد فوت ناریلی هم، از بعد اینکه استفانی اومد اونجا، دیگه اندری و حوزه بیشتر توی فیسبوک توجهشون به کارا و به پستای استفانی جلب شده بود. مخصوصا این پست به خصوصی که براتون خوندم و دیدن و خیلی عصبانی شدن. وقتی که نوشته بود به زندگی قهقهه میزنم و با مردگان قدم میزنم، پدر مادر ناریلی نمیتونستن درک کنن. احساس میکردن که انگار داره به مردن ناریلی قهقهه میزنه. همینطور که داشتن واسه مراسم دخترشون آماده میشدن، همچنان شک و تردیدی که نسبت به استفانی داشتن توی سرشون بود و همش داشتن به این فکر میکردن که چجوری ازش حرف بکشن، چجوری بتونن مجابش بکنن که دهنشو باز کنه و بگه که چه بلایی سر دخترشون آورده، چون هیچ جوره نمیتونستن قبول کنن که استفانی دستی توی مرگ دخترشون نداشته باشه. کلی سوال دوباره توی ذهنشون به وجود اومده بود. اینکه اصلا چرا این دختر 20 ساله از اول اومد با دخترشون دوست شد؟ چرا انقدر صمیمی شد؟ چرا پاشو توی خونهشون باز کرد؟ چرا انقدر با اینا جور شده بود که به پدر مادر ناریلی میگفت مامان بابا؟ و از بعد مریض شدن ناریلی، اینی که انقدر ادعاش میشد ناریلی رو دوست داره، چرا حتی یه بار هم نیومده بود بهش سر بزنه؟ از اون ورم خبر فوت ناریلی از کجا به گوشش رسیده بود؟ و اینکه چرا دقیقاً از لحظه‌ای که استفانی از خونه اینا رفت، ناریلی کم کم حالش بد شد و به اون روز افتاد. اندری هر کاری که میکرد نمیتونست فکر اون دستبند رو از سرش بیرون کنه. همش داشت فکر میکرد که هر چی که هست زیر سر اون دستبنده. میدونست که اون دستبند یه جور طلسمه، ولی با خودش فکر میکرد که حالا که از دست دخترش درش آورده و انداختتش دور، خب اثرشو از بین برده. اصلا فکر نمی‌کرد که کار به اینجا بکشه. و آخرین سوال مهم و بی جوابی که توی ذهن اندری و حوزه شکل گرفته بود این بود که این دختر چرا خونه‌شو واسه 1 ماه اجاره کرده بود؟ چرا بعد 1 ماه از اونجا رفت و بدون اینکه هیچ آدرسی از خودش به اینا بده، هر روز خدا خودش بلند می‌شد میومد اونجا و آخر هفته هم بلا استثنا شبا میموند. روز خاکسپاری رسید و اندری و حوزه دیگه میخواستن نقشه‌ای که توی ذهنشون بود و عملی بکنن. هر جوری که بود باید میفهمیدن که چه بلایی سر بچه‌شون اومده. مراسم توی یک کلیسای کوچولو موچولوی جمع و جور برگزار شد. تمام فامیل و تمام کسایی که ناریلی رو از ته دل دوست داشتن توی مراسم حاضر شدن. همه یه گوشه وایساده بودن و داشتن خیلی آروم اشک میریختن تا یهو کم کم سر و کله استفانی پیدا شد. تو فیلمی که یکی از فامیلای ناریلی گرفته، همه ریختن سر استفانی و دارن بازخواستش میکنن. ازش سوال میپرسن که چه بلایی سر ناریلی آوردی؟ باهاش چیکار کردی؟ کل فامیل دورش گرفته بودن که فرار نکنه. ازش میپرسیدن چی کار کردی باهاش؟ وقتی اون مریض بود و داشت میمرد تو داشتی قهقهه میزدی؟ منظورشون همون پست فیسبوک استفانی بود. توی فیلم استفانی به یه چیزی مثل کامیون تکیه داده
از ترس داره میلرزه، زبونش بند اومده و نمیدونه چه جوابی به این همه آدم بده. تمام زورش رو داشت میزد که به این خانواده ثابت کنه هیچ تقصیری نداشته. اصلا روحش هم خبر نداشته که چه بلایی سر ناریلی اومده، اما خانواده قرار نبود به این راحتی دست از سرش بردارن و حرفاشو باور کنن. تا اینکه یهو وسط فیلم گرفتن یکی از اعضای فامیل داد زد و گفت ما دیدیم چه پستی توی فیسبوکت گذاشتی. استفانی همچنان داشت میلرزید که یه نفر ازش پرسید ببینم اصلا تو خونت کجاست؟ تو اصلا کجا زندگی میکنی؟ و بالاخره بعد از کلی داد و فریاد کردن سر استفانی سکوتشو شکست و اعتراف کرد. همه چی رو واسهشون تعریف کرد. استفانی توی یه شهر خیلی کوچولو که تا لگونا 1 ساعت فاصله داشت متولد شد. از همون بدو تولد خانواده‌اش پیروان خیلی خیلی سرسخت سانتریا بودن. خب بچه‌هاشون هم مثل خودشون برآورده بودن، تمام اون مراسم‌ها و اون سنت‌ها رو در کنار اعضای خانواده و در کنار بچه‌هاشون به جا می‌آوردن. استفانی هم از همون بچگی با سانتریا بزرگ شد و رفته رفته هرچی بزرگتر شد با آداب و رسوم مذهبش بیشتر آشنا شد و همیشه هم مراسماتش رو به جا می آورد. اما از 1 سال گذشته به این ور، یعنی از سال 2019، هدف استفانی از مطالعه کردن درباره مذهب سانتریا یه چیز دیگه شده بود. دیگه به مذهبش به چشم چیزی که از بچگی باهاش بوده و میبایست به جاش بیاره نگاه نمی‌کرد، بلکه میخواست با کمک مذهبش از یه نفر یه انتقامی بگیره. استفانی اصلا از عمد اومده بود با ناریلی دوست شده بود. از قبل واسه ناریلی نقشه کشیده بود که ناریلی رو نابود کنه و زندگیشو با خاک یکسان کنه. همش هم به خاطر یه پسر، همون پسری که ناریلی توی یه مهمونی باهاش آشنا شده بود. اون پسر در واقع همزمان با ناریلی و استفانی بود. همزمان با دوتاشون این ور اون ور میرفت، همزمان به جفتشون حرفای عاشقونه میزد. همونطور که گفتم این رابطه اصلا واسه ناریلی مهم نبود. یه جور رابطه خیلی عادی بود که حتی به خانواده‌اش هم نرفته بود بگه، ولی ظاهرا استفانی مثل ناریلی فکر نمی‌کرد. حالا یا پسر رو خیلی دوستش داشته یا هر چیز دیگه‌ای، به محض اینکه فهمید دوست پسرش داره با ناریلی بهش خیانت میکنه، جرقه این نقشه تاریکی که واسه ناریلی کشیده بود توی ذهنش زده شد. ناریلی نمیدونست که این پسر همزمان داره با 2 دختر بازی میکنه، ولی استفانی میدونست و اصلاً هم از این بابت خوشحال نبود. برعکس حسابی عصبی شده بود و داشت از حسادت میترکید. هر شکلی که بود میخواست رقیبش رو از سر راه برداره. استفانی شروع کرد به نقشه کشیدن. آدرس ناریلی رو به هر شکلی که بود گیر آورد، رفت توی محلشون، یه خونه فقط واسه 1 ماه اجاره کرد، به خاطر اینکه نقشه‌ای که کشیده بود قرار بود در عرض 1 ماه خیلی تر و تمیز اجرا بشه. بعد از 1 ماه دیگه احتیاجی به اون خونه پیدا نمی‌کرد. استفانی باید به هر شکلی که بود خودش رو به ناریلی نزدیک می‌کرد. در این حد نزدیک که بتونه توی خونه‌شون و توی اتاق ناریلی رفت و آمد بکنه. کسایی که میخوان برای یه نفر دعا بگیرن معمولاً یه چیزی، یه وسیله شخصی رو از اون شخص باید تحویل اون کسی بدن که میخواد دعا رو بنویسه. مثلا یه تیکه از ناخن طرف، یه تیکه از موی طرف. استفانی هم میبایست خودش رو نزدیک میکرد و وارد اتاقش میشد دیگه، وارد اتاق ناریلی میشد. توی تمام مدت رفاقتشون که 24 پیش هم دیگه بودن و استفانی خیلی شبا خونه اونا میخوابید، خب توی اتاق ناریلی بود دیگه. دور از چشم ناریلی کم کم یه سری از وسایل ناریلی رو دزدید. نه اینکه یه وسیله گرون بدزده که بخواد واسه خودش برداره، به همون هدفی دزدید که قبل‌تر بهتون گفتم. مثلا ناریلی موهاشو شونه می‌کرد، بعد از اتاق میرفت بیرون، استفانی میرفت موهایی که توی برس جمع شده بود و ور می‌داشت و می‌ذاشت توی کیفش و کم کم یه سری دیگه از وسایل شخصی ناریلی، مثل همون یه تیکه ناخن، مثلا ناریلی داشت ناخنشو میگرفت، یه تیکه ناخنش میافتاد روی زمین، استفانی قایمکی میرفت ناخنو بر می‌داشت و خلاصه این وسایل رو جمع کرد و هر بار یه تیکه رو میبرد توی خونه خودشو. توی یه سری شیشه های دردار این وسایل رو نگهداری میکرد. وقتی وسایلش تکمیل شد، شیشه ها رو برداشت برد توی قبرستون. همه رو کنار یه دونه قبر چالشون کرد. اینم یکی دیگه از اعتقادات افرادیه که پیرو مذهب سانتریان، اینکه اگه وسایل شخصی یه آدم زنده رو کنار قبر یه مرده چال کنی، جای این دوتا با هم دیگه عوض میشه. یعنی یه جور معامله، اینکه آدم زنده بمیره و آدم مرده زنده بشه. ولی این آخر نقشه استفانی نبود و استفانی هنوز خیلی کارا داشت که انجام بده. استفانی یه سری شیشه خالی هم برمی داشت میبرد توی قبرستون و توشون یه عالمه خاک قبرستون و
خاکستر مرده هایی که توی قبرستون سوزونده بودنشون، همه اینا رو برمی داشت و توی اون شیشه ها میریخت. به جز اینا یه سری قبرای بینام و نشونی که توی قبرستون بودن و نبش قبر میکرد، قبرها رو باز میکرد و دست میکرد توی قبرها هر چیزی که از اون مرده پیدا میکرد، مثل دندون، مثل تیکه های استخون، ورمی داشت و توی شیشه ها میریخت. همه اینا رو بعد میبرد توی خونه، استخونا و دندونا رو پودر میکرد، حسابی آسیاب میکرد، با همون خاک و خاکستر قاطی میکرد، تبدیل میشد تهش به یه پودر. بعد با اون پودر چی کار میکرد؟ اون پودر رو قایمکی توی غذا و خوراکی ناریلی میریخت. ناریلی روش هم خبر نداشت که چیزی که داره میخوره در واقع غذا نیست، بلکه داره پودر جسد میخوره. ناریلی روش هم خبر نداشت که کسی که این همه ادعای رفاقتش میشه داره این بلا رو سرش میاره. کسی که 1 ماه تمام پودر جسد به خورد دوستش داد و تا روز خاکسپاریش هم هیچ کسی این حقایق رو نفهمید. استفانی هم حقیقتا خیلی ترسید که مجبور شد این حرفا رو بزنه، چون توی قبرستون یه جوری گیرش انداختن که میدونست هیچ جوره نمیتونه فرار کنه. تعداد اعضای خانواده ناریلی هم خیلی زیاد بود، یعنی هر لحظه منتظر بودن استفانی بگه که من هیچی نمیگم یا هیچی نمیدونن که بگیرن زیر مشت و لگد سیاه و کبودش کنن. استفانی اون روز همه اینا رو تعریف کرد. خانواده ناریلی بهش گفتن که ببین، خودت با زبون خوش با پای خودت میری پیش پلیس و همه چی رو واسهشون تعریف میکنی. که استفانی هم هیچ مقاومتی نکرد، رفت پیش پلیس و همه چی رو مو به مو با جزئیات واسهشون تعریف کرد. حتی پلیسا رو برد جایی که شیشه ها رو دفن کرده بود، با دستای خودش خاک و زد کنار و شیشه ها رو درآورد و داد به پلیسا. کاملا داشت همکاری میکرد. البته شاید علت همکاری کردنش و علت این که خیلی صاف و صادق رفت همه چی رو به پلیس گفت این بود که خودش هم ته دلش میدونست که هیچ اتفاقی قرار نیست واسش بیفته و هیچ مجازاتی قرار نیست واسش اعمال بشه. پلیس چند ساعت ازش بازجویی کرد و بعدم ولش کردن که بره. قطعا خیلی عجیب و باور نکردنیه که چرا یهو همچین اتفاقی افتاد، چرا اینقدر راحت اجازه دادن که استفانی از اونجا بره. خب شرایط هر کشور رو باید مطابق با فرهنگش در نظر بگیریم. توی ونزوئلا به خاطر اینکه کلاً از این اتفاقا زیاد میفته، یعنی مردم به جادوگری خیلی اعتقاد دارن، به این مراسمای عجیب غریبی که انجام میدن خیلی اعتقاد دارن، پلیس نمیتونه کسی رو به خاطر انجام دادن مراسم و تمارین جادوگری دستگیر کنه یا بازداشت کنه بندازه زندان. حالا قطعا خیلیاتون هم دارید میگید که اصلا کل این پرونده هدفش چیه؟ مگه میشه این خزعبلات چیه؟ مگه میشه که یه سری کارا این دختر انجام بده، یه سری طلسم انجام بده، بعد دختره به خاطر طلسمایی که دوستش انجام داده بمیره؟ خب منم مثل شما اصلا اعتقاد ندارم به این چیزا، ولی خب صبور باشید به خاطر اینکه قراره جهت پرونده عوض بشه و میخوایم الان درباره یه سری چیزای دیگه صحبت بکنیم. قراره یکم بیشتر عقلانی و منطقی و البته علمی به قضیه نگاه کنیم که شاید بشه به کمک اونا خیلی بهتر و منطقی تر قضیه رو درک کرد و علت از دنیا رفتن ناریلی رو بهتر متوجه شد. قبلتر بهتون گفتم که ناریلی توی آغوش مادرش توی خونه خودش کنار عزیزاش از دنیا رفت، ولی مقامات یه چیز دیگه میگن که اصلا اینطور نیست و ناریلی موقعی که فوت کرده اصلا فوت شدنش توی اون مرکز معنوی اتفاق افتاده و به احتمال خیلی زیاد علت مرگش اصلا همون کارهایی بوده که داشتن توی اون مرکز با ناریلی انجام میدادن، اون مراسمات جنگیری یا همون حمامای شامگاهی. اما از طرفی اندره و حوزه این حرفا رو رد کردن و گفتن که دختر ما اونجا از دنیا نرفته، توی خونه خودمون و توی بغل مادرش از دنیا رفته. خب خانواده ناریلی بیمار نیستن که بخوان دروغ بگن یا پلیس رو بازی بدن، ولی به هر حال این دوگانگیه هست. مقامات و پلیس معتقدن که والدین ناریلی خیلی سهل انگاری کردن، میتونستن بیشتر توی بیمارستان منتظر بمونن، میتونستن پافشاری کنن، میتونستن جیغ و داد بکنن توی بیمارستان، بگن که مورد ما اورژانسیه، مثل خیلی از موارد اورژانسی دیگه. به هر حال یه کاری باید واسه بچه‌شون میکردن. نباید بلافاصله دست بچه‌شون رو میگرفتن و میبردن که مراسم تطهیر و جنگیری روی بچه‌شون انجام بشه
که بچه‌شون بخواد به خاطر این مراسم جونش رو از دست بده. میگفتن خانواده ناریلی حتی نرفتن داروخونه یه داروی چیزی واسه دخترشون بگیرن، یه چیزی بگیرن که دخترشون بتونه مثلا غذا بخوره، یه چیزی بگیرن که دخترشون رو تقویت بکنن، ولی اصلا حواسشون نبود که ناریلی حتی آب هم نمیتونست بخوره، چه برسه به قرص و دارو. توی کشورهای خیلی پیشرفته مردم خیلی دید منطقی تری دارن نسبت به قضایا. یعنی وقتی که یکی از دنیا میره و یه نفر میگه که این جن باعث شده که از دنیا بره یا یه روح دیده ترسیده، خب یه آدمی که خیلی منطقی باشه اینو نمیپذیره، با خودش میگه قطعاً یه مورد علمی پشت این داستان بوده. ولی ما باید حواسمون رو به این موضوع بدیم که ونزوئلا یه کشور خب خیلی پیشرفته نیست دیگه، مردمش تا حدودی سنتی و خرافاتی هن. مردم ونزوئلا انقدری که این مراکز معنوی رو قبول دارن و بهشون اعتقاد دارن، پزشکا و بیمارستان رو قبول ندارن. یعنی اینجوری هن که یه نفر سردرد بگیره، یه نفر حالش بد باشه، ترجیح میدن ببرنشون توی این مراکز و شفا دهنده ها مریضشون رو شفا بدن، که البته تقصیری هم ندارن. خب از نظر پزشکی وضعیت ونزوئلا همونطور که قبلتر گفتم اصلا خوب نیست، امکانات پزشکی و بهداشتی خیلی خوبی نداره. خیلی وقتا هم یه خانواده بچه‌شون رو میبرن بیمارستان، اما انقدر نیرو نیست، انقدر رسیدگی نمیشه که سریعا بدون اینکه فکری بکنن دست بچه‌شون رو میگیرن و از بیمارستان میبرن بچه‌شون رو مراکز معنوی. پزشکان معتقدن که سیستم تنفسی ناریلی به خاطر اون آبتنی‌های نیمه شب توی رودخونه دچار اختلال شده و باعث شده که ذات‌الریه بگیره و بعدم از دنیا بره، که شاید واسه همینم توی گواهی فوتش علت فوتش رو نوشتن ایست قلبی بر اثر ذات‌الریه. اون مرکز معنوی رو پلمپش کردن، کارکناشون رو هم بردن اداره پلیس و ازشون بازجویی کردن، ولی خب اونا واقعا تقصیری نداشتن و پلیس بهشون اجازه داد که برن. و والدین ناریلی همچنان اصرار داشتن که دخترشون توی آغوش خودشون از دنیا رفته، که خب شاید بشه هم بگی حرف مقامات درسته هم والدین ناریلی، که میشه گفت به صورت حدسه شاید توی مرکز حالش خیلی بد شده دیگه، داشته نفسای آخرش رو میکشیده، ورش داشتن بردنش خونه و میخواستن پیش خانوادهش از دنیا بره و توی خونه هم از دنیا رفته. یعنی میشه هم این ور قضیه رو بگی درسته هم اون ور قضیه رو. قرار نیست پروندهمون امروز حل نشده تموم بشه، ولی میبایست درباره فرضیه هایی که توی تمام این مدت مطرح شد و همه داشتن درباره‌شون بحث میکردن که ببینن کدومش باعث فوت ناریلی شده صحبت بکنیم. یه فرضیه‌ای که مطرح شده بود این بود که میگفتن ناریلی از سال 2017 به بعد طبق صحبت‌های مادرش افت فشار خون شدیدی رو همیشه تجربه میکرده، همیشه فشارش میافتاده، یا حالت قش بهش دست میداده که اصطلاحاً ما بهش میگیم حالت سنکوپ. یه جوری هم بوده که وقتایی که خیلی احساساتی میشده، وقتایی که از نظر عاطفی خیلی درگیر بوده، این اتفاق واسش میافتاده. سنکوپ هم خب میدونید چطوریه، طرف بدنش گر میگیره، حالت تهوع میگیره، شروع میکنه به عرق کردن. سنکوپ وقتی اتفاق میفته که اکسیژن کافی به مغز نرسه، بعدم کلا چند ثانیه طرف بدنش از اون حالت هوشیاری انگار خارج میشه. با تشنج کردن فرق میکنه ها، یه جور قش تقریبا میشه گفت عادیه. یه چند ثانیه بعدم طرف به وضعیت عادی برمیگرده، ولی خب توی همون چند ثانیه یهو میبینی تاری دید میگیره، رنگش میپره، اصلا حالش خیلی بد میشه. کلا اگر که خدای نکرده به چش دیده باشید دور براتون کسی سنکوپ کرده باشه، توی همون چند ثانیه‌ای که این اتفاق واسش میفته واقعا وضعیت خیلی ترسناکیه. ناریلی هم اینجوری بوده که مثلا اگر که یه امتحان خیلی سختی داشته، اگه استرس شدید بهش وارد میشده، اکسیژن به مغزش نمیرسیده، دچار افت فشار میشده و سنکوپ میکرده. این اتفاق زیاد واسش میافتاد و اتفاقا تحت نظر یه دکتر هم بوده. به خاطر همین وضعیت مریضیش هم از 2017 به این ور که به این مریضی مبتلا شده بود، چند وقت یه بار یک کیلویی کم میکرد، وزنش چند باری اومده بود پایین. از اون طرف ناریلی میگرن هم داشته، یه وقتایی یه سردردای خیلی خیلی عجیب غریبی میگرفته. ولی در کنار همه اینا ناریلی ورزشکار بود، دختر خیلی پر انرژی بود. طبق صحبت‌های مادرش هم همیشه میتونست بیماریش رو کنترل بکنه، یعنی جزئی از زندگیش بود و بلد بود وقتایی که این حالت بهش دست میده چطوری بعدش خودش رو جمع جور بکنه. ولی خب این فرضیه که به خاطر سنکوپ این اتفاق واسه ناریلی افتاده خیلی نمیتونه درست باشه، چون اگر اینجوری بود میبایست یه سری نشونه‌های دیگه رو هم توی تمام این مدت
خانواده‌اش از ناریلی میدیدن که بفهمن پس علت فوتش همین سنکوب کردناش بوده. ولی خب نمیشه منکر این شد که ناریلی 1 ماه تمام بدون اینکه خبر داشته باشه داشته پودر جسد میخورده، در واقع داشته مرده‌خواری میکرده. و خب فرضیه آخر فرضیه‌ایه که تمام این فرضیه ها رو به هم دیگه وصل میکنه و میتونه جواب قطعی و منطقی رو بالاخره بهمون برسونه. اینکه احتمالاً ناریلی یه جور انگل خیلی خیلی نادر توی بدنش داشته که به احتمال خیلی زیاد هم به خاطر خوردن همون جسدا، به خاطر خوردن همون اجساد توی بدنش به وجود اومده بوده. قبلتر بهتون گفتم که یه سری آزمایش از ناریلی گرفتن که همه چیش خب نرمال بود، ولی یکی از آزمایشاش برعکس بقیه نرمال نبود. اونم آزمایش نوتروفیل گلبولای سفیدش بود. نوتروفیل یکی از انواع گلبولای سفید خونه که توی بدن همه ما وجود داره. کارش مقابله کردن با عفونتاست. کمک میکنه به سیستم ایمنی بدن. به باکتری و ویروس واکنش نشون میده و باشون میجنگه. اون 2 تا پزشک توی آزمایش گلبولای سفید خون ناریلی متوجه شدن که این گلبولا، این نوتروفیلا تغییر کردن. وقتی هم که تغییر کنن نشون دهنده وجود یه عفونت یا یه باکتری توی بدن اون فرده. خب حالا شاید بگید که عفونت باکتریایی که توی بدن ناریلی بوده و از اون طرف هم خوردن اجساد چجوری دست به دست هم داده و باعث شده که ناریلی به اون وضع بیفته که علتش بیماری کروه. بیماری کرو یکی از انواع انسفالوپاتی های اسفنجی شکله که در اثر پریون ها ایجاد میشه. خیلی واضح بود توضیحش، میتونم کامل متوجه شدید. نه خارج از شوخی، خیلی ساده بخوام بهتون بگم این تعریفیه که من از گوگل در آوردم. بیماری کرو بر اثر خوردن پروتئین های عفونی موجود در بافت مغز انسان به وجود میاد. یه بیماری فوق نادره. چرا فوق نادره؟ به خاطر اینکه مگه چقدر آدم توی دنیا هستن که جسد بخورن. کاری که ناریلی ناخواسته انجام داده بود خب هیچ فرقی با آدمخواری نداشت دیگه. آدمخواری اونم از نوع مردش. کسی که همچین چیزی تغذیه بکنه و دچار همچین عفونت باکتریایی بشه میتونه واسش هم خطرناک بشه و هم کشنده. مغز به مرور کارکردش رو از دست میده و دیگه فرد نمیتونه نه صحبت کنه نه راه بره. دقیقاً مثل اتفاقی که واسه ناریلی افتاد. کرو الهام گرفته از کلمه کوریا به معنی لرزیدنه که دقیقاً شرح حال کسایی که بهش مبتلا میشن. حتی به فارسی هم سرچش کنید، گوگلش کنید، توی دیکشنری آبادیس معنیشو به فارسی نوشته به معنای هذیان غضیب، بیماری لرزش، بیماری تباهگر سلسله اعصاب که در میان بومیان گینه نو دیده شده است. کرو یه سری نشونه داره که نشونه ها رو واسهتون میخونم. دشواری در بلع، دشواری در راه رفتن، تون تکان خوردن و لرزش شدید، تغییر خلقی و رفتاری، دشواری در تکلم که دیدیم ناریلی تمام این نشونه ها رو داشت. چیز جالب تر این که آخرین مرحله کرو ابتلا به ذات‌الریه و سوء تغذیه شدیده. دقیقاً همون بلایی که سر ناریلی اومد. و البته مرحله بعد از ذات‌الریه و سوء تغذیه متاسفانه مرحله مرگه که خب دیدیم توی گواهی فوت ناریلی هر دوی اینا ذکر شده بود. یعنی با وجود اینکه شاید تا اوایل یا اواسط ویدیو فکر می‌کردیم که یه طلسمی، یه دعای چیزی این بلا رو سر ناریلی آورده، ولی تهش دیدیم که همه چیز توی این دنیا حول محور علم میچرخه. البته یه نکته‌ای که هست، بیماری کرو معمولاً 12 ماه یعنی 1 سال تمام طول میکشه تا فرد رو به مرحله مرگ برسونه. حالا چرا ناریلی انقدر سریع در عرض میشه گفت 1 ماه از دنیا رفت؟ به خاطر اینکه هم سنش کم بود و هم سابقه بیماری داشت. یعنی بدنش ضعیف بود و سیستم ایمنیش قوی نبود و به خاطر همین هم در عرض 1 ماه و خیلی کمتر از حالت عادی اون مریضی از دنیا رفت. خب حالا واسهتون سواله که خب پزشکا توی جواب آزمایشش اینو دیدن، چرا کاری نکردن؟ چرا حرفی نزدن؟ به خاطر اینکه نمیدونستن ناریلی جسد خورده. مگه میشه که تو یه چیزی رو ببینی توی آزمایش یه نفر بعد به ذهنت برسه که شاید جسد خورده که به این روز افتاده؟ خب معلومه که روحشون هم خبر نداشت که همچین اتفاقی واسه ناریلی افتاده. اگه قضیه فقط بیماری ناریلی بود میشد یه جورایی باش کنار اومد، ولی نمیتونیم منکر این بشیم که
استفانی مقصر تمام و کمال بلاییه که سر ناریلی اومد، چون اون بود که پودر جسد رو بدون اینکه ناریلی خبر داشته باشه به خوردش داد. با وجود اینکه مسمومش کرده بود و شاید دولت ونزوئلا بر این باشن که خب این دختر فقط مراسم جادوگری انجام داده، اما اصلا همچین چیزی نیست. این دختر مراسم جادوگری انجام نداده. این دختر 1 ماه تمام ناریلی رو مسموم کرده و بهش جسد خورونده. اتفاقا قصد داشتن که استفانی رو دستگیرش بکنن، قصد داشتن که محاکمش بکنن، ولی از شانس خوبش خوردن به کرونا و همونطور که گفتم خب از نظر بهداشتی، از نظر درمانی کشور ونزوئلا انقدر اوضاع ناجوری داره که وقتی که کشور درگیر کووید شد کل کشور به هم ریخت. اصلا دیگه کسی وقت نداشت که حتی بخواد به استفانی فکر بکنه. بیمارستانا از قبل شلوغ‌تر شد و دولت حسابی درگیر شد و خیلی‌ها میگن استفانی اصلا از ونزوئلا رفته یه جایی که هیچ کس هم ازش خبر نداره. و خب مقصر اصلی و 100% مبتلا شدن ناریلی به کورو استفانی بود. ولی خب متاسفانه قصر در رفت. مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. مموش رفت چیش کنه، نبود که ازتون خداحافظی کنه. من به جای مموش ازتون خداحافظی میکنم. تا ویدیو بعدی فعلا خداحافظ و شبتون بخیر.